بینندگان گرامی سلام و وقتتان بخیر. به یک بسته یه تازه یه خبری از چینل دری میدیا خوش آمدید. منابع میگویند که صلاح الدین ربانی و عطا محمد نور درباره یه نارضایتی امیر اسماعیل خان، مسائل سیاسی افغانستان و انتخابات درون جمعیتی با هم بحث و گفتگوهای مفصلی را مطرح کردند. همزمان با این عبدالحمید خراسانی در سخنان تازهی به نظامیان حکومت پیشین اخطار داده و احمد مسعود را تاجر خون جوانان تاجک خوانده است. با سرنوشت جوانان تاجک و جوانان پنشیر و اندراب و بلخشان و هم در کل تاجک، اینها یک تجارت نامشروعی را به پیش گرفتین، با خونشون بازی میکنن. همچنین مولوی عبدالکبیر معاون نخست وزیر طالبان میگوید افرادی که 20 سال حضور خارجی ها را اشغال نمی دانند بیناموس و بیغیرتن. آقا با دیر بیناموس و بیغیرت سرایی ویچی ده شلکلن را اشغال تا لاشغال نوی ویی اشغال نیست، اشغال نبود، ده اشغال نده. در همین حال فضل احمد معنوی از طالبان و تندی انتقاد کرده و گفته است که آنان به فکر حلال و حرام نه، بلکه به فکر منافعشان می باشند. همزمان با این ملا یعقوب مجاهد وزیر دفاع طالبان گفته است که فشار سیاسی بر آنان کارگر نخواهد بود. از سوی هم سید عیسی حسینی مزاری مردم کابل را به زور سفارت ایران تهدید کرده است. در همین حال حسن کاظمی قمی نماینده ویژه ایران در امور افغانستان گفته است که یک لشکر نفر در افغانستان آماده ی حمله بر اسرائیل و دفاع از غزه می باشند. با ما باشید و از جزئیات این اخبار آگاه شوید، اما قبل از آن لطفاً ویدیو را لایک نموده و چینل ما را سابسکرایب کنید. صلاح الدین ربانی و عطا محمد نور نشست مفصل و چندین ساعته‌ای را برگزار کرده و درباره مسائل مهم کشور و از جمله حزب جمعیت گفتگو کردند. منابع میگویند که در این دیدار درباره وضعیت این حزب گفتگو و یا مبارزه با طالبان، راضی کردن چهره‌های ناراض از جمله امیر اسماعیل خان بحث و گفتگو شده است. این جلسه میان دو رهبر یک حزب در حالی برگزار شده است که امیر اسماعیل خان از هر دو ناراض است و معتقد است که اگر آنها هر کدام به عنوان رئیس هم انتخاب شده باشند، هم اکنون وقت آنان پایان یافته است. هیچ کدام رهبر جمعیت نیست. چرا همون دوری که این مدت که برای تعیین شده بود برای صلاح الدین ربانی و هم تکمیل شده، وسادت ها کار از هم تمام شده. به نقل از چندین منبع، این دو مقام ارشد جمعیت گفتند که اگر دست به اقدامات تازه و گسترده نزنند، تمامی افتخارات گذشتهشان نابود شده و در داخل نیز جایگاهی برای آنان باقی نخواهد ماند. آنان گفتند که باید هرچه زودتر کمیته خاصی ایجاد گردد و از طریق انتخابات و یا هر راه حل دیگر افراد ناراض از بدنه جمعیت دوباره متحد شده و موضع‌گیری واحدی را از طریق حزب اتخاذ کنند. همزمان با این مولوی عبدالکبیر معاون سیاسی رئیس الوزرا گفته است که در شکست و اخراج خارجی ها از افغانستان تمامی افغان ها سهم داشتند و افسوده است که پرونم دی اشغال دی خاتمه دی پر شریک مبارزه کولا در افغانستان طول قومونا پشل کلن جهاد که دی زن سر شریک بولو. این مقام طالبان افسوده است آنانی که میگویند که افغانستان در طول 20 سال تحت اشغال نبود، افراد بیناموس و بیغیرتن. و گفته این مقام طالبان تمامی علما فتوا داده و هزاران تن در این راه خود را فدایی کردند تا اشغال را خاتمه بخشند. افغان در پردی اشغال نشی خواه کولای. مجاهدین خو مبارزه دیده دی پر کولا چه اشغال ختم شید، اشغال بده چه خواه کو. همچنین وزیر دفاع طالبان در نشستی در تالار لویجرگه در کابل گفته است که فشارهای سیاسی هیچ تأثیری بر حکومت آنان ندارد. محمد یعقوب مجاهد افسوده است که این فشارها روابط میان مردم و طالبان را تقویت می کند. در همین حال عبدالحمید خراسانی به نیروهای قبلی اخطار داده و گفته است که آنان در گذشته ها
شاپ اندازی کرده و به مردم و ناموس مردم تعرض کردند و افسوده است که اگر آنان از این کارهایشان توبه نموده و مسلمان واقعی شوند، دروازه های امارت بر رویشان باز است و در غیر این صورت اگر بغاوت و دشمنی نمایند به شدت سرکوب خواهند شد. همگی با شمول آقای غنی و امرالله مسلمان شوند، توبه کنند، از خیانت و جنایت کردند، بیاین افغانستان، امارات اسلامی در آغوشش باز است. خراسانی گفته است که اگر امرالله صالح و اشرف غنی نیز توبه نمایند، آغوش امارت اسلامی بر روی همه باز است و آنها بخشیده خواهند شد. با گفته که خراسانی، احمد مسعود با خون تاجک ها تجارت می کند و او هیچ برنامه‌ای برای مردم افغانستان و از جمله مردم تاجک ندارد. احمد مسعود از شناخت کامل از یک دیگر داریم. فقط با سرنوشت جوانان تاجک و جوانان پنشیر و اندراب و بدخشان هم با خونشون بازی میکنند. مخالفان خراسانی اما ویرا مزدور و خائن میخوانند و میگویند که او برای نامکشی و سوء استفاده به دامان طالبان افتاده و از این طریق تنها بر مردم خودش ظلم و ستم میکند. همزمان با این، محمد خالد حنفی وزیر امر به معروف طالبان در سخنان تازه‌ای خطاب به مردم افغانستان گفته است که فریب موضوعات قومی را نخورید و افسوده است که قومگرایی در تضاد با آموزه‌های اسلامی است. محمد خالد حنفی مدعی شده است که طالبان کشت خشخاش را ریشه‌کن کرده و تعداد زیادی از معتادان را درمان کرده است. در قومیت بنوم به فریب نخورو. نبی علیه السلام فرمایی من قاتل علی العصبیتی فلیس منا. محمد خالد حنفی وزیر امر به معروف طالبان گفته که این گروه بر سر زنان چادر می اندازد که عزت آنها حفظ شود و افسوده است که طالبان بر سر مادر و خواهر چادر می اندازد که محجوب و پاک دامن باشند. من نگوارو چه زمان خویندی بیفتشی، من نگوارو چه زمان در خویند و پلاران بیزتشی، من نگوارو چه تاسو پو پیغور مخامخ شی. همچنین ماموریت موقت استرالیا برای افغانستان که از دوحه فعالیت می کند، از بازداشت خودسرانه زنان و دختران افغانستان به بهانه نقض قوانین حجاب مورد نظر طالبان ابراز نگرانی کرده است. این ماموریت تاکید کرده که حقوق اساسی زنان افغانستان باید رعایت شود. در همین حال فضل احمد معنوی وزیر پیشین عدلیه در پیوند به خلاف شریعت خواندن انتقاد عالمان دین از سوی رهبر طالبان میگوید که این گروه از شریعت دست پاک ساختن، هر کاری که به نفعشان باشد حلال است و اگر به ضررشان بود حرام میباشد. از سوی هم حسینی مزاری در سخنان تازه زور ایران را به مردم کابل نشان داده و از برخورد ایران درباره مسائل افغانستان ابراز شادمانی کرده است و افزوده است که ممنونم از سفارت ایران در کابل که بیش از هر زمانی در رابطه با مسائل کشور فعالانه برخورد کرده و در حال تلاش برای بیرون شدن افغانستان از انزوا و عبور از بحرانهای سیاسی، اقتصادی و امنیتی است. همزمان با این، نماینده ایران برای افغانستان میگوید که اگر ضرورت باشد بیش از یک لشکر از نیروهای استشهادی از افغانستان برای حمایت از غزه خواهند رفت. حسن کاظمی قمی بر شبکه دولتی افق گفته است که افغانستان دورتر از غزه واقع شده اما بخشی از محور مقاومت است. افغانستان بخشی از محور مقاومت است. اگر فضایی باشد نیروهای استشهادی می توانند برن به غزه در حمایت از غزه. نماینده خاص ایران در امور افغانستان علاوه کرده است که به اعتقاد من همکنون مقاومت غزه یک معجزه است و امروز کل غزه به مقاومت تبدیل شده است. دوستان عزیز، با پایان این سرویس خبری رسیدیم. از همراهیتان سپاسگزار. تا سلام دیگر، خدا نگهدار.